سلام، من فلورم. امروز میخوام بهتون طرز تهیه سالاد شیرازی رو یاد بدم. من سبزیجاتم رو شروع میکنم خرد میکنم. اول از خیار شروع میکنم. حالا من این خیارا رو میریزم توی این کاسه. حالا برای اون 2 خیار من 3 گوجه متوسط سفت لازم دارم که اینا رو هم همونطور ریز خردش میکنم. خب بعد از اینکه من گوجم رو خرد کردم دیدم برای اون 2 خیار همین 2 گوجه کافی بود. من حالا یه پیاز نسبتاً درشت دارم که فکر میکنم نصف این پیاز برای این سالاد من کافیه. من اینو همینطور خردش میکنم. حالا من این نصف پیازم هم خرد کردم. اینم میریزم توی ظرف سالادم. حالا من این سالادم رو خوب مخلوط میکنم، پیاز و گوجه فرنگی و خیار رو. اوکی، یه پنچ نمک بهش میزنم، یه کمی فلفل سفید، اگه فلفل سیاه هم باشه هیچ اشکالی نداره، و یه کمی نعنای خشک، خیلی کم، و اینو خوب مخلوط میکنم. حالا من یه لیمو رو یه کمی فشار میدم نرم بشه. بعد آب میگیرم که هسته هاش نره. یه دونه، اینم نصف دیگش. حالا بعد از اینکه من آب لیمو ریختم، لیموی تازه رو، الان یه مقداری روغن زیتون من میریزم. تقریبا این قاشق من بزرگه، فکر میکنم یه قاشق غذاخوری کافی باشه. اگه دوست داشته باشید بیشتر بریزید میتونید بیشتر بریزید. این تموم شد، سالاد شیرازی معروف. سالاد من آماده است. این سالاد رو معمولاً با غذاهای ایرانی و یا هر غذای دیگه‌ای که شما دوست داشته باشید میتونید میل بکنید. مرسی که برنامه امروز رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. به امید دیدار تا برنامه آینده.